بله، همینطور که عرض کردم عنوان این شعر هست خاطرات گذشته و دورنمای آینده و این خاطرات دوران بچگی خودم و فعلنی هست که در جوار نجف آباد داریم زندگی میکنیم و اینطور شروع میشه. میگه خاطرات تلخ و شیرین زیاد از زمان کودکی دارم به یاد. از زمان خردی و عهد شباب گر نویسم می شود خود یک کتاب. زادگاه من نجف آباد بود، خاطرم از این سبب بس شاد بود. تا به سن 16 در آن دیار، این چنین بگذشت بر من روزگار. چون شدم 6 ساله رفتم مدرسه، با بسی اکراه و فکر و وسوسه. گرچه فکرم در کتاب و درس بود، دایما اندر وجودم ترس بود. ترس و وحشت از معلم، از مدیر، از کتککاری اطفال صغیر. در کلاس درس آرامش نبود، کودکان را هیچ آسایش نبود. ترکه تر داشت هر آموزگار، تا سکوت محض سازد برقرار. گاه میکوبید با آن چوب تر، بر کف دستان طفل خیره سر. بود فحش و ناسزا دایم به کار، کودکان را بود چشم اشکبار. گرچه من آرام بودم در کلاس، چون که بودم با بقیه در تماس. خشکتر میسوخت کس آهن نبود، از کتک خوردن کسی ایمن نبود. چون که آیینم دگر اندیش بود، گاه جرمم از بقیه بیش بود. می شدم تکفیر و تحقیر و نجس، مسلمین همچون طلا من همچون مس. چون معلم در سر می آفرید، گاه طفلی دوست از من می برید. گاه اندر کوچه و بازار هم، می شدم درگیر آزار و ستم. با چنین وضعی دبستان شد تمام، در دبیرستان نمودم ثبت نام. گرچه آنجا هم خشونت بار بود، لیک آرامش به وحشت می فزود. چون که بختم یار و طبعم ساز بود، نمره هایم جملگی ممتاز بود. فارغ التحصیل گشتم لاجرم، از دبیرستان و گشتم محترم. نزد شاگردان و استادان خویش، پیش فامیل و به نزد قوم و خویش. با همه احوال از همشهریان، کینه‌ای هرگز نبودم در میان. کینه از یاران نمی ماند به دل، شبنم شب صبح گردد مضمحل. الغرض این دوره هم آمد به سر، از پی تحصیل بنمودم سفر. نیم قرنی بیش بودم بیخبر، از درون شهر خود از هر نظر. حالیا بعد از گذشت سالها، سرنوشت آورد باز اونجا مرا. من که اکنون گشتم 71، یاد آن دوران نمایم یک به یک. گرچه سختی ها نرفتستم زیاد، خاطرات خوب هم دارم زیاد. خاطراتی از همان دوران پیش، از زمان نوجوانی های خویش. شهر ما نزهتگه سیر و سفر، جایگاه کوشش و کار و هنر. در زمستان برف می آمد شدید، کوه و صحرا خانه ها می شد سپید. چون زمستان رو به پایان می رسید، چتری از دیبای چین می شد پدید. شاخه بادام و زردآلو و سیب، بود رنگارنگ و شاد و دلفریب. باد نوروزی عبیرآمیز بود، باغ و بستان از صفا لبریز بود. باغهایی پر درخت میوه داشت، در کنارش جایگاه کشت و کاشت. باغهایی پر ز انگور و انار، کشتزاران پر ز جالیز خیار. فصل تابستان و هنگام بهار، میوه های تازه می آمد به بار. هر طرف صدها درخت توت بود، رهگذاران را غذا و قوت بود.
چون که شهد این درخت پرثمر بود مجانی برای رهگذر. گندمش در بین مردم شهره بود، هر کسی آن طعم و بو را می ستود. گر که روشن بود هر جایی تنور، بوی نان می آمدش از راه دور. گردو و بادام آن مشهور بود، صادراتی بر دیار دور بود. آب کروندش که چون یک رود بود، بهر دهقانان بسی پرسود بود. متصل میگشت با 17 قنات، میگذشت از پیچ و خمهای دهات. در مسیر گردش این نهر آب، گشته بود احراز چندین آسیاب. دل بود نام در شمال شهر، جاری بود مدام. بر سر هر رهگذر یک حوض آب خوردن داشت بر مردم ثواب. جویهای آب در هر سو کنار، سایه افکنده بر آن بید و چنار. غار کفتاری مکانی دلگشا، منظری بس دلپذیر و باصفا. مردمش بس سخت کوش و سخت کار، بی ریا میهن پرست و دین مدار. اکثر مردان به کار زرع و کشت، باغبان باغهایی چون بهشت. جای کشت و زرع بود اینجا و دام، شیر می دوشید هر زن صبح و شام. مرد و زن بودند با هم در تلاش، خودکفا بودند در امر معاش. مرد در بیرون و زن در خانه کار، این چنین میگشت چرخ روزگار. احتیاجات ضروری هرچه هست، بود تولیدات داخل کار دست. قاشق و چنگال آن مشهور عام، جنس مرغوب و ظریف و بادوام. دشت و صحرا باغها و کوچه ها، جملگی بودند بر من آشنا. جمله کاسبکار و دهقان و شبان، آشنا بودند همچون همسایگان. آشنا بودند چون همسایگان. لیکن اکنون چون یکی بیگانه‌ام، راه من گم گشته اندر خانه ام. روزها در هر کجایی میروم، سر به هر کوی برزن میزنم. هیچ چهره آشنا نبود به من، نه ز اطفال و نه از مرد و نه زن. روزها و هفته ها در سطح شهر، جستجو کردم ندیدم هیچ نهر. کوی و برزن، کوچه ها و خانه ها، از برای من نبودند آشنا. هر کجا و از هر که بگرفتم سراغ، نه دگر گاوی بدیدم نی الاغ. جای اسب و قاطر و جای شتر، در همه اطراف میدیدم متر. از درخت میوه کمتر بود اثر، جای آن رویده کاج بی ثمر. جای کشت و زرع سابق خانه بود، خودکفا بودن دگر افسانه بود. رشد جمعیت گرفته بس شتاب، خانه ها گسترده گشته بی حساب. باغها خشک است و بی آب و علف، خانه سازی گشته منظور و هدف. کرد بس اندیشه در مغزم خطور، خاطرات خویش را کردم مرور. جستجو کردم وجب اندر وجب، زین همه تغییر گشتم در عجب. گوشه‌ای بنشسته گشتم غرق فکر، با خدای خود شدم مشغول ذکر. که خدای مهربان و چاره ساز، بهر من بگشای این اسرار و راز.